دیگه باید نقل و مکان کنیم از اینجا بریم. خواستم خونه بیام؟ نه ماما. چرا؟ میخوای بریم تو باغ. مجرای خبره وسیله لازم چی؟ ها. کورو هم صاحب باغ زنگ هست قبول کرده. اه بیا یه 2 هفته همون رو واسه سبینا من چه کار کنی؟ الان ببینم. خود اینای تری کار کنی ولی ایگون من فکر جزام دارم حامله ام. برحال کار باغ هم سنگینه. همه چیز اولی سخته. خیلی خون بیان کمکت تویی پیپی میگه. نخره یکی نجوری خیلی اگر نترسم من دیگه کمک. خب گفتی آب میخوای لنا؟ بیا. وای یا علی نیفتی عشقم. بیا. آب راست کن. بله بریم وسیله نکنه همه چی رو برداشت کنم. سفره بردارم. خب بعد تا بریم. ماما بیا تا موهاتو درست کنم. جون دلم خرگوش ماما خرگوش من جونم. ما اونجا باید حواست باشه مامان اذیت نکنی باشه. میشه خوش کرمونی خواب بیمیله بایستا سنگینه برم؟ آره داشت برم؟ داشت بیارم؟ آره اینو بکش بچش این خوبه؟ برو بشینتون نبید رسونه یه جورو هم با خوب برو نه؟ خب اول اینو بخور بعد گوشی مامان بذارش تو جیبت بذار تا ببینم میره یا نه حالا دستات هم بذار اینم بخور آره ماما ها من آبی پایین سفره رو میخوای ببری؟ خیلی بدم تمومش نه برم باش بس یا عزیزم بگیم بگیم مثل اپراتور بیا خب باشه میگم ازم فیلم بگیر بیا ازم فیلم بگیر خب من رفتم ماما اون بازی چرا فرستادی برای اون بازی برای چی فرستادی؟ هیچ کس برای چی؟ هیچ کس برای اما خبره؟ نه کی اون بازی داشتش من نفرستادم ماما شاید دانلودش کرده باشه من نفرستادم شاید دانلودش کرده باشه من نفرستادم براش شاید دانلودش کرده باشه جانم چی؟ میخوای بریم تو باغ ماما
بازار بازار برای چی مامان؟ دوست داری بازار گردی کنی؟ باشه مامان. ذات یه زن هیچ وقت عوض نمیشه. دنبال خرید و بازار. آره خنده میکنم، قهقهه میزنم برای دخترم، دورش بجردم دخترم، نازگل من نازگلمه. خدا نمیدونم. راستشو بگم کدوم پسره رو میگی؟ اون یه موضوعی بود تموم شد اومد رفت، ولش کن دیگه، صحبت نکن راجعش. سرما فرش شستم اینجا هم عروسی هم محل کار جدید مامانه. باشه یه روز دیگه میریم عروسی. استراحت بیشتر نیاز داری. خیلی چی کنی؟ بس ماشین می داخل. ها بیاش داخل. مو غذا موییه. کارخونه مویی هم میرنه. وای خیلی بوگندی. اینجا بهتره، بر خیلی بیشتره. نه ماما بیا. بله. خالی نکردن. چیکار با اونو داری؟ خب کور از زندگی کنم، من همش دارم برم اونم میگم. نه یه توی سوزی من میرو. همه دارم که تو بسازم. یا خوش از اینه شنیده؟ ایده فکر نکنم کار داشته بود یا باخش. توی رو زندگی کنم با این بود خالیشم طوریه ایسری که من تو سنتی موافقم کار نیست، چه وقتی کار کنه میتونه. چرا بیده برم؟ خوابش میاد دخترم همینجوری وایسته گرمت باشه تا من بیام. خب؟ ببینم آقای گفته آب اینجا.
چه نه؟ اونو واسم من یه خواب وسیله داشته بام یه توی داشته بام یه توی هم درست کن. ها؟ برزت چرا؟ یه باباش صحبت کنیم این قبولی کنه نیکنه. اگه قبول کنه هزینه‌شو خوش به خوبه. چون بگو فکر قبول کنه از نشه بنده یا باید یکی او طوری که او 2 میلیون اسم خالی کنه شما مثلا مو من نبا حسرش رو زاه پاکنی کنم عادیه با کاش من انجام بی خواستم استراحت کنم من یا او این رو سرما واسم نه باید جای درست کنی. میخوای زوری گریه کنی؟ دوره دیگه بخور تا اپراتور گوشی بیاد تا یه زنگ بزنم بینم چه نومه گوشی من رو به سر فرش. الو سلام خوبی سلامتی ما الان یه 10 دقیقه ما هم میرو نومین شما بله کیه میزنم زیتر بیه عندمو شروع کنم و کارش شوریو حالا یه تشی برکم نه باش اختیار داریم خداحافظ دیگه نیم ساده یا نیم ساده یا؟ اتایت شوی درست کنی بخوری یا؟ سوختی؟ آره؟ نارنگی میخوام. نارنگی میخواد؟ چی کار میکنی نه؟ چای میخورم. چایی میخوری؟ کی برات درست کرد چای رو؟ ما چی بود؟ چی مال کی بود؟ این لیوان. کدوم لیوان؟ این من برای فاوور آقای چیکارش کرد؟ کدوم آقاه؟ این آقای. اومد سلام علیک کرد ها. گفت شما اینجا چی کار میکنی؟ گفتیم ما میخوایم بیایم اینجا زندگی کنیم داری بیل بزنی؟ شرطیم زیاد کار آنچنانی نه فقط با دستکش کار وسیله کار بیارم دونی؟ ها اینی؟ اینی با همش هرسته ما یه زمانی این کار لای کردیم بکن فقط باید مثلا خار نره به دستان دستکش چیزیه اینو حالا شلم که سن راحتی چنه اگه سفته بود ها الان چی؟ شله دوباره هم کرد باید چشمه کاریه چی؟ اینو بکنم اصلا حالا که یه نمی بارون زیرشون ها عالیه تو جلسه ای خوشگل زیت یو بیام تو باش بمیدی همین یه اتاق امیر درست کنی؟ همین قسمت؟ حالا با بیام ها
خوبی دسته رکن من سکم محکم کم ترن فکر کنم برید تا خشک و بهتره الان تا شیجرن بو ریحونه ده ریحونن خو مادرم یکو کتاب راجع به باغداری بخونم این نیازیه بود نه؟ ها سی شیر خو خیلی تمیزی بکن ماما خوبی؟ کسی لیمه بچه هم داره با ما کار گناه داره گفتم می‌بینی چیه که تو بغلم تو شکممه داره با هم کار سلام علیکم. سلام خوبی در مونده نبود خوبی؟ خبر؟ سلام خوبی؟ بیتونی؟ حالتون چطور خوبی؟ سلامتون دیگه خوبی؟ دیگه اینجا مشغوله. ها دبا یه نکنی کنم من از سری خوش نرسی بیا. چه؟ من گواه مشکلی پیش اومد خب خب جای بیاد یه گو خواستم باید صحبت کنم و گو بیایی رو و مثلا حالا من بخوام باغبونی هم کنم یه چی هم کنم من با بارون ببرم یه چی نه آدم باشه رنگ مشکل خویگاری ناره اینه. ها مشکل ناره تی یه کلبه چی درست کنی فعلا موقت میخوای نیترم اصلا باید منظور از نیترم نه که نیترم بسازم من نیترم مسالش هستم خوش قبول کنه حالا جنم برخه چونجا درست کنم درست اه. نه نه درست چون خود بشه تفریدی تیم بسازین سی ساخت و ساز مشکل نه ناره مشکلی نیست من یه کلبه بیشتر خواه نه یه کلبه درست یه کلبه درست که فعلا موقت خودتون حالا تا ببینید خب نه طوری نیست کلبه رو من درست کنم ولی هزینه‌اش خوب با خوش بود چون واقعا نارم ماشاءالله هزینه چیه ماهش درست کنی خب خب حالا مساله صبح ایگون به خالی کنی خب دیگه بلوچ و سیمان و خب میام صبح باشیم از وسیله چی خورسین شما بنویسین چی احتیاج دارین چی وسیله چی خیلی ها دیگه تا ما باید صحبت کنیم صبح نیسان فرستیم رو بیار شو باش طوری کارش انجام بپیدا اشکال نه پاوسی شاید تایی درخت تایی به شما محافظت کنید سی هر از خدا چیزای بادیه. سی پاک پاکنیشه نه درو بگم پاکنیشه کنم سی هر ازش که من با درخت لبوری آها هر شو سی چون مخه نیترم چون حاملم نیترم خبرم بالا درخت یکی نه یار خب حالا ده ما ولی پاکنیش یه با نمایش ده اصلی سپورت به شما بده هر کی کار خورده کوی داره با انجام میده حدش هم با کمک کنم ما کمک می‌کنیم ولی من تا هیچ بخیر چه جای کسی حتی قریبه و چی رن اینا نه خیالت را مخیش کنه نه اما خیلی ایدی هم حواستون نگین که میگیرن الان سی چون قریبه و چی رویم بعد یه مشکلی ایجاد بود صبح یه مشکلی چیزی نه پیدا بود الان ولی خودی حواس تو باید در حالا الان پیدا از زمستونی یه هاسی دوست همیو مایده سرسبزی بود باید هرس کنی پای درخت تمیز کنی هادی یه بار دیرو حالا گوسفندی نه شما داری مرغ جوجه حالا اگر دم ماندگار رو فعلا خنگار به تا 2 هفته ای رو بمونه حالا فعلا واسه این باید صحبت کنی فعلا خواب ببینید شما نه بیاز ما ببینید چطوری رفتارتون کردارتون حالا تا بیا هم کار چطوری بعد بمونم یه چند هفته بمونم میره است بعد کن خب باش مده خدمتتون قربونت کاری چی داشته بود نه دست در نکنه وسیله چی خواستین بدون نه کارگاه منتظرش بیام ولی دیام نمیگم اینو خدا درد میکنم با همه اینو بکنم خب باشه مده خدمت حالا کاری چی داشتیم بدون در خدمتتون اختی وسیله اوسا چی حد مرزش نگو از خود تا کنم برای پیدا داده شما تا مسائل بیا صبح خوش با خوش صحبت کنم اون لردگون باید صحبت کنم برام چطوری چند اندازه سی اندازه‌شین عبادشینو حالا فعلا شما موقع 16 سالش درست کنین فعلا خب حالا تا بعد می افاش یعنی افزایش همین قسمت همین قسمت تایره تقریبا 6 متر در 4 متر حالا متر میزنیم بیا چون با غذاهاش کارد استفاده خواهش کنن خب اشکال یه نداره تیکه دیگه میخوام اون برای سوله کنم آها قرار یه دیواری بکشه ایرو تا یه دیواری کشی دایره و شما بیار اصلا کار بورم اصلا نوری نه باشه طوری باشه ما در خدمتتون خیلی لطفی قربانم دست خدا یادت بود و ایدی نگی مهیرو نما باشه چشم دست اینا در کار نکن. داری؟ خدا خدا فکرم
اون ده هوای تاریکی بوده خبره تا صبح برای ملا صبح بیم دوباره کار نکنی هوا هم تاریکی بی سلیل جمع کنم هوا هم سرد بی هوا هم تاریکی بی نه مامان پیش آتیش وایستا تا بعد وسیله رو جمع کنم بریم صبح برم بلوک بیارم دنی بلوچی نه نکن. ماما بیا تا ببرم تو ماشین دوباره دیگه ماما پاتا نزن تو شکم از صبح زیدتر بیم که لاغب یه کاری انجام بیم جونه جونه نه الان میام میام زندگی بوسه کن که همش بخوام اینو نه جونم اومدم ماما صبر کنی و با همش اینو نه بخوام بینم از یه چی بابا نه یا باقی چه میره درست کن جونم همین آمده هیچ تتش نیم رفته برم میرم نه؟ خب بریم نونه نخه باری؟ بده جونه بده بخش حالا او گرده آخش فرض کن مثلا من بتونم 50 تاشو خالی کنم با کارگر بگیره کمکم 1000 تا بلوکه خب باش
چیه؟ دیگه چه؟ یه پیاگو صبح برای بلوکر خالی کن. بگو 1000 تا بلوک. بگو من خواد تو چطوری بسازه. یعنی اونو من خودش نگویی؟ خب یه کلبه‌ای بسازه الان انگار فیروز رو بگو یه چیزی بسازی که اگر این من خواستم سی استفاده هم بده خوش استفادهش کنم. پنجشنبه جمیل با خانواده‌مون بیام تفریح رو. طور نیست ما چه خیلی بسازیم بزایی تایی سازیمش هزینه‌ش خوش بیه مسالش بسونه طور نیست فقط چطور با بلوکر خالی کنم. نه تا کارگری گیریم بگو هزینه شونه به مثل هر کشه نیاز دارید را بقیش بل بابا رو همیشه بشورم. افراد ها بابا همیشه بابا بشورم. باشد یکم کمر اون بردنه. چند بردش خوب بردش پایبان دردنه. از بابا کارانی رو نمیکنم که ایرمه ها بده استراحت کنم. خسته رو ببینی برام اصلا نارم. یه کتری باسی کوبسه کیا بذارت مامانمه. الو خوبی ماما سلام. پس چه هرچه زنگ زنم نیسته. دست در نکنم. پتی چطوری تری تاوری بگیر اونه دوباره دیگه اگه نه هیچ کار داشتم رای بیام همون با که گویه بیام یه تا پاکنیش کردم بله مولنا هم تنبی یه تشی روشن کن ده با اپراتور بیام خب خبرش نرم